خب یه خواننده خیلی خوب میخوام معرفی کنم بهتون که کاراشو حتما شنیدید و آشناییت کامل با کاراش دارید. من دیگه به اسم آهنگ معرفی نمی کنم چون تعداد خواننده ها زیاده و همشون هم ماشاءالله کارهای بسیار موفقی دارن. من اسمشون رو میبرم، دوست دارم سالن بلرزه. افتخار دوست عزیزم سینا درخشنده. که حالا اما خشک تو دست و بالم، دل تو رو میخواد میگن شده خوش به حالم. شوخی که ندارم به شوخی سرش نمیشه، جوری تو رو میخواد هیچکی باورش نمیشه. که حالا اما خشک تو دست